خیلی خوب دوستان، باب العفو. حضرت مولای عالم امام جعفر صادق علیه السلام از حضرت رسالت پناه صلی الله علیه و آله و سلم روایت فرموده، ایشان فرمودن الا اخبرکم بخیر الخلائق، بخیر خلائق الدنیا والآخره. ای مردم، آیا من به شما نگویم، معرفی نکنم که بهترین تمام مردم در دنیا و آخرت چی کسیه؟ بهترین تمام مردم در دنیا و آخرت چه کسانی هستند؟ فرمودند اونا کسانی هستند العفو عمن ظلمک، عفو کردن نسبت به کسی که به شما ستم کرده. ستم کرده، شما در فکر انتقام نباشید. یک کسی به شما حرف بد زد، یک حرفی به شما اهانتی کرد، توهینی کرد، یک جای غیبتی از شما کرد، بدگویی از شما کرد، به گوش شما رسید، کینه به دل نگیر، ببخش. و تصلوا من قطعک، و دیگه خب، و کسی که نیکی میکند به اون کسی که به او ظلم کرده، کسی که به تو ظلم کرده، کسی که سلام تو را جواب نمیدهد، وقتی که میری در یک مجلسی او تو را میبیند رویش برمیگرداند، خب جاهای مختلف از تو بدی به بدی ذکر میکند و او نیکی بکن، و او را از او با خوبی یاد بکن، بگو به او بگو، به مردم بگو آدم خوبی، من دوستش دارم، برایش دعا بکن، برایش هدیه بفرست. صله رحم، البته نه تنها اینجا صله رحم که نیست، اینجا صله چیه؟ صله کسی که به تو قاطع بوده، یعنی نیکی کردن. صله یعنی نیکی کردن، صله رحم نیکی به خویشاوندان. این لزومی نداره که خویشاوند باشه، یک بیگانه هم میتونه باشه. کسی که به تو بدی کرده، به تو ستم کرده و از او همیشه جفا میبینی، به اون نیکی بکن. والاحسان الی من اساء الیک، فرمود احسان بکنید به کسی که به شما ستم کرده، بدی کرده، احسان بکنید. یک کسی به شما فحش داده جلوی مردم، شما در مقابل برای یک دستمال خوب میخری میدی، یک قلم خوب میخری میدی، ولی یک وعده نهار برایش دعوتش میکنی یا به منزلش میفرستی که این از طرف ما، این احسانه. و اعطاء من حرمک، و یک کسی که حق شما را از حقتان محروم گردانیده. یک برادری داشتی، یک زمانی گفت پول به من بده، خب بفرما چقدر احتیاجی؟ 10,000 بردار ببر. بعد از 6 ماه 1 سال گفتی اون پول شد، کارت اجراش به من بده، گفت میگه کدام پول؟ کدام پول؟ کدام پول؟ خب در اینجا شما با او، بله، با او فاش نده، کینه نگیر، خب با او عطا بکن. او حق شما را از حقتان محروم گردانیده، شما با او بله عطا بکنی، یک انگشتر بفرست برایش، یک کوتی برایش بخر، یک مثلا یک بعد غذایی برایش بخر. پس بهترین خلائق در دنیا و آخرت چه کسانیه؟ این کسانی هستند که این صفات شریفه 1 2 3 4، این 4 صفت در اونها باشد. صفت اول این عفو، بخشیدن بر کسی که بر آدم ظلم میکند. این ظلم لازم نیست ظلم بزرگ باشه که آمده دست شما را قطع کرده، همین که به شما فحش داده، بد گفته، هدیه شما را ناچیز پنداشته، هدیه شما را به شما برگردانیده، خب بله، این و تصل من قطعک، و نیکی کردن با کسی که با شما بدی میکند و بریده سلام شما را جواب نمیدهد. والاحسان الی من اساء الیک، احسان نمودن به کسی که به شما بدی میکند. و اعطاء من حرمک، اون کسی که شما را از حقتان محروم گردانیده، به او عطا بکن، به او بده. حضرت مولا امام جعفر صادق علیه السلام فرمودند 3 من مکارم الدنیا والآخره، 3 چیز هست که از زیبایی های دنیا و آخرت، کسانی که زندگیشان، شخصیتشان مزین به این 3 چیز باشد، این خوبی دنیا و آخرت را دارد. اینا چیه؟ تعفو عمن ظلمک، عفو باید بکنی کسی که بر تو ظلم کرده، یک جای حرف بدی زد، یک جای بله یک کاری کرد که مثلا شما یک مقدار پول دست شما نیاید، شما قرار بود این معامله را اگر بکنید پول خوبی دست شما بیاید، او فهمید که اینجا منفعت این شخصه، رفت اونجا یک کاری کرد که اونا قطع بکنه، دیگر شما در دل کینه نگیر، ببخشیدم. و تصل من قطعک، اینا که بخشیدی اینا بدان
یک خدای مهربانی هست، یک خدای حکیمی هست که حال دل تو را میداند که در دل تو چه گذشت اون زمانی که اون شخص یک کاری کرد که تو قرار بود یک مقدار پول دستت بیاد، یک فایده خوبی بکنی، یک معامله خوبی بکنی، یا یک مثلا در یک دفتری کار میکنی، قرار بود شما چی بشی؟ شما را ارتقاء رتبه بدهند، شما اونجا رئیس اون دفتر بشوی. این یارو یک کاری کرد که شما پیشرفت نداشته باشی، شما را رتبه بالاتر ندهند. خب خدا میداند که بر دل شما چی گذاشته و این هم خدا میداند که تو به امر خدا اون را بخشیدی و خدا از او خیلی، اون چیزی که او تو را محروم کرد از او خیلی بیشتر خدا عطا میکنه. و تصل من قطعک، مهربانی نمودن با کسی که با آدم بده. و تحلم اذا جهل علی. بله. و دیگر این که اگر یک کسی بر شما یک بدی کرد، یک حرف بدی زد، سخن خشمت را فرو ببر، سرعت در انتقام نداشته باش. حرف بدی که زد فوراً خشمت را فرو ببر، تحمل بکن. تحمل. این امر اهل بیت الطاهرین علیهم السلام. خب مولای عالم حضرت امام سید الساجدین زین العابدین علیه السلام میفرمایند هنگامی که روز قیامت می شود، خداوند متعال اولین و آخرین را، از حضرت آدم علیه السلام تا قیام قیامت، هر چی که خلایق گذاشتن، اینا رو جمع آوری میکند در یک صحرا. بعد اونجا ندا داده می شود این اهل الفضل، منادی ندا می دهد از جانب خدا که اهل فضیلت جلو بیایید. کجایید؟ بیایید اهل فضیلت. پس عده‌ای از مردم بلند می شوند، اینا اهل فضیلتن. ملائکه به استقبال اینها می روند و ملائکه اینا را با آغوش می گیرند. ملائکه با اینا روبوسی می کنند و می گویند که شما را اهل فضیلت برای چه گفتند؟ شما چه فضیلتی داشتید؟ می گویند که کنا نصل من قطعنا. اینا جواب میدن که ما نیکی می کردیم با اون کسی که با ما بدی می کرد. خصوصا اینا خدمت خواهرها عرض می کنم، خانمها عرض می کنم، مادرها عرض می کنم که شما خانمها در بین خودتان یک روابطی دارید. یک خواهر مثلا یا یک خانم به یک خانم دیگر، عروس با مادر زن مثلا بد بوده، مادر زن با عروس بد بوده، یک زن یک برادر با زن برادر دیگر یک حرفایی زده، یک بدیهایی کرده، یک ظلمهایی کرده. یا مثلا خواهر شوهر با زن برادرش حرفای بد گفته، فحشی داده، ناراحتی شده. شما در مقابلش الان چی کار باید بکنید؟ شما الان به یادت خوب مانده، درسته؟ که فلان وقت به من این را گفت، فلان وقت به من این کار را کرد، فلان جا اونجا را جاروب نزد، من جاروب زدم، فلان جا ظرف را نشست، من شستم. خلاصه این حرفام در دل خانم‌ها میمانند دیگر، از این قبیل حرفا. خب حکم اهل بیت علیهم السلام چیه دیگر؟ تا آخر زندگی بزن، تا آخر زندگی بزن باشد، تا آخر زندگی دیگر همش تلخی باشد، تا آخر زندگی دیگر همش ولی همیشه داردار و جنگ و این باشد. نه، نیکی با همونی که به تو ظلم کرده باید به اون نیکی بکنی. برایش غذای خوب بپزی، برای مادر زن مثلا، برای مادر شوهر، برای اگر مادر شوهر عروسش از عروسش بدیدید، با عروسش باید خوبی بکند. خلاصه در این چین موارد دیگر خودتان حساب بکنید. اون فرقی نمیکنه، اون هر کسی که باشه، اون کسی که با تو بدی کرده با اون خوبی بکن. خب پس اینها در روز قیامت که اینا بلند میشوند و ملائکه صورتهای اینا را میبوسند، از اینا استقبال میکنند، بدرقه میکنند، میگن فضیلت شما چی بود؟ اینها جواب میدن که ما فضیلت ما این بود که ما اگر کسی با ما بدی میکرد، ما با او خوبی میکردیم. و نعطی من حرمنا، و اگر یک کسی حق ما را میگرفت ما با او میدادیم. یک کسی یک جای پول ما را خورد، ما با او اینطور نبود که با او بدی بکنیم، انتقام بگیریم، با او یک مقدار بیشتر میداد، بگی اینم بگی. یک وقت محتاج میشد بهش یک مقدار پول دیگه هم میدادیم. و نعفو عمن ظلمنا، و اگر یک کسی بر ما ظلمی میکرد، حرف بدی میزد، حرف ناروایی میکرد، بله ما ستم پیشه میکرد، یک کاری میکرد که زندگی ما چی باشد؟ در تکلیف باشه، در ناراحت باشه، ما او را میبخشیدیم، در برای خدا بخشیدیم. پس ملائکه به اونا میگویند صدقتم ادخلوا الجنه. ملائکه میفرمایند که راست گفتید، الان وارد بهشت بشوید.